امروز میخوام به یکی از مهمترین سوالای مهاجرا جواب بدم. وقتی میخوایم به آلمان مهاجرت کنیم بهتره به شرق بریم یا غرب آلمان؟ ببینیم با هم دیگه. خیلی فکر میکنن فقط تو قیمت خونه و بازار کار این قضیه فقط سهیمه و تنها چیزی که باید مد نظر قرار بدن همینه، ولی نه، خیلی فاکتورهای دیگه هم هستش، مثل اینکه رفتار مردم با مهاجرا به چه شکله، اگر بخواید شغلتون رو عوض بکنید چقدر سختی و راحتی داره، خدماتی که مهاجرین داده میشه، برخورد مردم چه شکله، فرهنگ اون استان اون شهر به چه شکله و چیزهای خیلی زیادی دیگه مثل دانشگاه‌ها، مدرسه‌ها، شرایط برای بچه‌ها. امروز قراره تو این ویدیو همه اینا رو با هم دیگه بررسی کنیم، یه بررسی کامل که تو بتونی بهترین تصمیم برای خودت بگیری. پس تو این ویدیو تا آخرش با من باش. بازار کار و درآمد. اکثر صنایع و کارخانجات و شرکت‌ها و حوزه‌های صنعتی تو غرب آلمان متمرکزن. از قبلا بوده. به خاطر همینم تو غرب آلمان فرصت‌های شغلی خیلی بیشتره و درآمد هم، میزان درآمد و حقوق دریافتی هم خیلی بیشتره و بالاتره. تو شرق آلمان بازار کار کوچیک‌تره، برای همینم رقابت برای به دست آوردن فرصت‌های شغلی خیلی بیشتره، اما هیچ جای آلمان کسانی که متخصص هستن بدون کار نمیمونن. مقدار حقوق دریافتی تو شرق آلمان نسبت به غرب آلمان خیلی کمتره، اما در نظر داشته باشید که تو شرق آلمان هزینه‌های زندگی هم پایین‌تره. اجاره خونه و مسکن. به خاطر تمرکز خیلی زیاد مهاجرات تو غرب آلمان، پیدا کردن آپارتمان و مسکن تو غرب آلمان یه مقدار سخته. یعنی شما باید خیلی مدت طولانی تو صف انتظار بمونید تا یه آپارتمان خوب رو بتونید پیدا بکنید. ضمن اینکه تو غرب آلمان اجاره خونه ها هم بیشتره و اصلا رقابت سر به دست آوردن یه خونه خوب یا یه آپارتمان خوب خیلی شدیده. دانشجو هم که تا دلت بخواد زیاده، مهاجرم که زیاده، اینم باعث شده که تعداد خونه ها کم باشه و این روند از چند سال پیش به این طرف خیلی سخت‌تر شده. اما در شرق آلمان، تو شرق آلمان هم خونه ها ارزون تره، هم پیدا کردن یه خونه راحت تره. شما خیلی راحت میتونید تو شرق آلمان یه خونه یا آپارتمان دلخواهتون رو پیدا بکنید تو مدت زمان کم. اما شهرهای مثل برلین یا لایپزیگ که خیلی شلوغ هستن، بافت دانشجویی و مهاجری بیشتری دارن، اونها هم مشکل در پیدا کردن خونه توشون زیاد هست. ولی در کل تو شرق آلمان پیدا کردن خونه و بهای اجاره مسکن به نسبت غرب آلمان خیلی کمتره و راحت تره. حمل و نقل عمومی. تو غرب آلمان امکانات حمل و نقل عمومی خیلی نسبت به شرق بهتره. شبکه ریل ها و اتوبوس های بین شهری و حتی توی متروی داخل شهری خیلی گسترده است و تو هر جایی که شما فکرشو بکنید میتونید راحت تردد بکنید با این وسایل نقلیه. اما تو شرق آلمان این گستردگی کمتره، خصوصا تو شهرهای کوچک. شهرهای بزرگ مشکلی ندارن، ولی تو شهرهای کوچک همیشه این دردسرا هست. البته داخل پرانتز بگم آلمان قطاراش همیشه معروفه به اینی که تأخیر دارن و هیچ وقت سر وقت نمیرن و نمیان، ولی این استفاده از وسایل نقل عمومی و گستردگیشون تو کل آلمان تقریبا برابره و شما مشکلی ندارید تو تردد. فرهنگ مردم و نحوه برخوردشون با مهاجرین. تو غرب آلمان به خاطر تعداد زیاد مهاجرینی که وجود داره، مردم عادت کردن به پذیرش فرهنگ‌های مختلف و همزیستی با مهاجرینی که هر کدومشون یه ملیت خاصی رو دارن برای خودشون و با جامعه آلمان ادغام شدن. پس برای همینم یه مهاجر تو غرب آلمان خیلی راحت‌تر میتونه زندگی کنه نسبت به شرق. تو شرق این قضیه مقدار کمتره، تا جایی که بعضی اوقات مهاجرین فکر میکنن آدمایی که تو شرق آلمان زندگی میکنن خیلی مقدار محافظه‌کارن نسبت به ملیت‌های دیگه و نسبت به فرهنگ‌های دیگه. گرفتن اقامت و خدمات. کلا قانون اقامت تو کل آلمان یکیه، یه قانونی که در کل کشور یکیه، اما تو غرب آلمان به خاطر اینکه خیلی تعداد مهاجرین زیاده، دفترهای خدماتی که خدمات میدن بابت اقامت واقعا شلوغن. قدیم اینطوری نبود، الان به قدر شلوغه شما الان باید وقت بگیرید برای یک سال دیگه بهتون وقت بده. در غرب آلمان به این شکل نیست، خیلی خلوت‌تره و شما خیلی راحت‌تر میتونید وقت بگیرید، اما به نسبت این قضیه تعداد دفاتری که خدمات میدن برای اقامت خیلی کمتره. پس نتیجتاً مدت زمانی هم که اونجا باید وایسید یه مقدار بیشتر طول میکشه. دانشگاه و خوابگاه دانشجویی. غرب آلمان میزبان دانشگاه خیلی معتبر جهانی مثل کلن، مونیخ، فرانکفورت، هایدلبرگ. اینا رتبه جهانی دارن و واقعاً معتبرن. شرق آلمان هم دانشگاه خوبی داره که تو سطح اروپا خیلی شناخته شده هستن، مثل درستن، برلین و لایپزیگ و چند تا دانشگاه دیگه. به طور کلی غرب دانشگاه خیلی معتبرتر و بهتری در سطح جهانی داره، ولی شرق هم دانشگاهاش خوبه.
وضعیت خوابگاه دانشجویی حالا چه شکلیه؟ تو غرب آلمان شهرهای دانشجویی مثل مونیخ شهرهایی هستن که واقعا پیدا کردن یه خوابگاه دانشجویی توشون دردسره و مدت زیادی باید یه دانشجو تو صف انتظار بمونه، چون تعداد دانشجوها خیلی زیاده و هزینه هم خیلی بالاه. شهریه خوابگاه واقعا سرسام‌آوره. ولی تو شرق آلمان وضعیت خوابگاهشون خیلی بهتره و خیلی راحت‌تر و سریع‌تر میشه یه خوابگاه خالی پیدا کرد اونجا و یه دانشجو بتونه اونجا اسکان پیدا بکنه، به خاطر اینکه تعداد مهاجرا خیلی کمتره. پس اگر دنبال یه دانشگاه معتبر و بین‌المللی و هزینه‌های پایین و خوابگاه دانشجویی فوری می‌گردی، غرب آلمان به دردت می‌خوره. خرید ماشین. قیمت ماشین تو کل کشور تقریباً یکیه. تو غرب به خاطر اینکه درآمد بالاتره مردم زودتر ماشین می‌خرن، پس نتیجتاً تعداد نمایشگاه و قدرت انتخاب خیلی بیشتره. اما تو شرق درآمدها کمتره، تقاضا هم کمتره. نتیجه میگیریم که بازار ماشین دست دوم ارزونتره. پس برای مهاجر تازه وارد خرید یه ماشین دست دوم میتونه تو شرق ارزونتر و به صرفه تر در بیاد. امنیت و آرامش. به طور کلی تو کل آلمان امنیت بالاست، اما تو شهرهای غربی که خیلی بزرگن مثل کلن یا دوسلدورف جرایم کوچیکی مثل جیببری و اینا دیده میشه و زیاده. چرا؟ چون مهاجر و آدما خیلی اونجا زیادن. ولی تو شرق و شهرهای کوچیک‌تر امنیت خیلی بالاتره، ولی تو کل آلمان همیشه همه جا امنیت هست. گردش و تفریح. غرب زندگی شبانه، کلاب ها، مراکز خرید، فستیوالا، اینا همه بزرگترن و بیشترن. اگه کلا اهل زندگی پر جنب و جوش شهری هستی و هیاهو و شلوغی، غرب بهترین انتخاب برات. ولی شرق طبیعت بکر، جنگل ها، دریاچه ها و جاهایی که واقعا بکر رو دست نخوردن. اگر اهل طبیعت و گردش تو طبیعت و آرامشی و زندگی کم هزینه، شرق بهترین انتخاب برات. فرصت‌های سرمایه‌گذاری. غرب به خاطر تمرکز اقتصادی و حضور شرکت‌های بین‌المللی واقعاً یه فرصت خوبیه برای سرمایه‌گذاری و شروع استارتاپ‌های خلاقانه و حرفه‌ای. اما شرق هزینه شروع کار کمتره. در سال‌های اخیر شهرهایی مثل درستن و لایپزیگ شدن مرکز استارتاپ‌های حرفه‌ای و خلاق. خلاصه مزایا و معایب. بریم سراغ مزایای شرق آلمان. تو شرق آلمان هزینه زندگی و اجاره پایین‌تره، خوابگاه‌های دانشجویی بیشتر و ارزونتر هستن، طبیعت زیبا و آرامش خیلی بیشتره، ماشین دست دوم ارزونتره، خدمات اداری برای مهاجرات تو شهرهای کوچیک سریعتر هستن و زودتر انجام میشه و استارتاپ‌های در حال رشد خیلی بیشتره. حالا معایب شرق آلمان چیه؟ تو شرق آلمان میانگین حقوق و درآمد خیلی پایین‌تره، فرصت‌های شغلی کمتر هستن، خدمات مهاجرت و دوره‌های زبان محدودترن چون مهاجرین اونجا کمتر هستن و تو بعضی از مناطق تنوع فرهنگی کمتره و این یه مقدار برای مهاجرا اذیت کننده است. حالا غرب آلمان چی؟ اول مزایاشو ببینیم چی به چیه. تو غرب آلمان حقوق و فرصت‌های شغلی خیلی بیشتر هستن. دانشگاه معتبر جهانی اونجا هستن که این خیلی مهمه. جامعه مهاجرین قوی و متنوع و مردم با این قضیه کنار اومدن. حمل و نقل عمومی خیلی گسترده‌تره و از همه مهمتر امکانات آموزشی و درمانی تو غرب آلمان خیلی بیشتره. حالا بریم سراغ معایبش ببینیم چه معایبی داره. اجاره و هزینه‌های زندگی تو غرب آلمان خیلی بالاتر نسبت به جاهای دیگه. پیدا کردن خونه واقعا یکی از کارهای سخت اینجا و خوابگاه‌های دانشجویی خیلی محدودن و گرون هستن و زندگی شلوغ شهری و پرهزینه‌ای داره. حالا برگردیم سر سوال اولمون، برای مهاجرت شرق یا غرب آلمان؟ جواب خیلی ساده است. بستگی به هدف شما داره. اگر دنبال درآمد بالاتر، فرصت‌های شغلی بیشتر و دانشگاه سطح جهانی هستی و زندگی پر جنب و جوش شهری رو میپسندی، غرب آلمان مناسبته. اما اگر دنبال هزینه کمتر، آرامش بیشتر و زندگی دانشجویی ارزان‌تر هستی، شرق آلمان مناسبته. پس هیچ جواب منطقی وجود نداره و انتخاب تو بستگی به این داره که هدفت چیه، دنبال چی هستی، پول، آرامش، تحصیل یا کار تخصصی. خب اینم از بررسی کامل شرق و غرب آلمان. دوستانی که تو آلمان هستید، شرق، غرب، بیاید نظراتتون رو بنویسید که چقدر با این گفته‌ها و با این نکات موافق هستید و چقدر مخالف. شما هم برای من این زیر بنویسید تو کامنت ها. اگر بخواید به آلمان مهاجرت کنید، شرق رو انتخاب میکنید یا غرب رو؟ یادتون نره ما کامنت ها رو میخونیم، همشون هم جواب میدیم. اما شرق چی داره؟ طبیعت بکر. حالا الان پاهاشو نگاه کن.